أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أنا لي عموما جوانني أمريكا درينسي مسألة دو إنكي جنابت حالت يانوك بعض مسائل بيرسون سينتوك دو بيان بزردوك دنیا نا مسئله چیک دو تین دو کی عموما نتی جوانون لر تقصی مبین دو کی جنابت حالت یانو کو آیا زن زاید پاو جایز اینا یا من چند غن ری شرع مقدس غن را دی سوال جواب پدو چوزتانو کی جنابت حالت یانو کو زن زاید پا چان گناه من لیکن چین در بنا مکروه این یعنی بهتر پدو این که دی کراهت پا ختم بس ایران زن زر روشسین دی کراهت پا آیا غسل تانس من ختم چچس من زرد که غسل علاوه ین عمل چیود دو مل خونس پیکا دی کراهت پا ختم چچس این دو چی این در بنا جب بگا انسان چی که جنابت حالت یعنی یود یا مثلا ده بشترین پونه ده بساو که خونس جماع و مباشرت بس نسکه چی سونجو جنابت حالت یعنی سون دی حالت پیانو گوزن زاید با دی کراهت با ختم با تمینا لپاک روزه کاشل بروش هستین جویا کاش است به وجه سیکه ایران دست نگتوک دی کراهت پو ختم چه جنابت حالت یعنی زن زنا سادت و هم کراهت پو ختم چه چیز ریکا یرس کاش است بکر کار ٹھیک بس شد نه زن وان زن سچا سنجویا دونه یا مسئله چندو که انگنری خواتینو نیست که آیا جنابت حالت یعنی ده بزبسون کی کنس پیپیتون گتن آیا پیپیتن مد پا جایز این یا من جنابت حالت یعنی زرد کی جنابت حالت یعنی پیپیتن مد پا جایز این چان گناه من یا لیکن بهتر پو رگلاو چین در بنا ده خاتون پو پاک سون سے طهارت سون سے شوا ارجن تانچاس پر گلاین یا غنیری علماء اخلاق از بیان بینو کی فری فرز بهترین یرز تربیت چی که اگر تان تقسم از دسنا یوم ود بی نسل فرز خوری فرز دو چین دو دربنا ده آماز کوشش بچه کی وزی حالت یانوک پرو پی پی تنگ مد پی کوشش بچه دونه پرو پی پی تنگ مد پی دوران یانوک ده عموما غتی چی بید دربنا فری کهانوک ها پی پی تنگ سنا یا منده چی نیز زنبنا غیبت نا تهمت نا هر اقسامی گناهی اسپرات تنگ اندوگه تنگ دی اثر پو فری کشچاس انتوک دی فرزر کی ارزن تنگ مود پی خصوصا اثر هر حالت یان چچاسن لیکن ده ارزن تنگ مود پی حالت پنوک لیکسن زیاده اثر چچاسن تو دی فرز رای میگوید پلا ارزن تنگ مود پی وقت پنوک یرس خاموشی اختیار بسه بلکه صلوات چی تنگ چیک استغفار چی تنگ چیک یا صلوات تو بهترین عمل چیان میتن اللهم صل على محمد و آل محمد درود شریف پتان چیک وزیکا غیران چود نه وزیکا من نگتوک وزیکا چیزرین چیک یا دنیای غیبت نه تهمت نه دون سق مطامه پروا ارجن تانزسنا دی پرولا بهترین چیز چنجو تربیت چچسین تو چانا جنابت حالت نو پروا ارجن تانجس پچان مسئله گناه من باز بهتر پر گلاو چین در بنا ده خاتون دو پاک سون سی پروا ارجن تانجا دونه یا مسئله اکتینو که دی جنابت شد خصوصا دو نرد فال زدن که نیتی وقت نیتی انو انسان دسنا دی عالم پینو که خوچش جنابت شد دی بعض اوقات دی جنابت شد وقت پینو که بودین چیو جو شمول بنا که گنچان چی سون شرپا سون آیا دی گنچاو نجیس چچس اینا یا من زره که دو
باقي عنده نجس من عنده يعني باق بود بزرد مت يعني طلع دي دي weapon ده husband بگه خون جماع مباشرت بدن دی دوران انو بعض اوقات که پسینه اونتان یا کوئی بستر شرپاشتان پسینه زره که آیا دو نجس اینا یا من دو پاک بار وشاس اینا دو زه دو پاکین نجس چین الا که کوئی که نجاست چی سون سمنه مثلا اتا نجاست شوش سی سون ست ده خصوصا ده سی موضوع حساب موضوع نسبت لچی اینجو مثلا جماع و مباشرت دوران انو که نجاست دست مثلا منی توقس نجاست چی که بستر پگا فوقت یا یری گنچه کا فوقت دو نجس سونسن دو پاک باروش هستین دیا توقلا جنابت حالت انو مثلا جنابت سوندی دوران انو منی خارج سوندی منی دستنا یری گنچانی کا فوق یا مثلا یرا یرز گونیت پی کمبال پگا تینسیوت پی استند پگا فوق هلا یا دو شرپاسون سو هلا سمنا دو چی سون نجس سون یعنی جنابت حالت انو نجس ده گون مت پی گنچانا ده تینسیوت پی بستر پگا اگر فوق سنن تب نجس چجاسن و الا نجس چجاس من لیکن یان لیکسنا اهم مسئله اینجو دو لنگتس تحذیر یاب ندانچاسین لیکن دی مسئله دو نیم بو کنه یوت پنا بیان بد بعض اوقات دسنا ده جنابت حالت انو یا مثلا ده منی خارج سومتی وجه سیکا یری گنجاو نجس چه زرت ده بستر پان نجس چه زرت دو نام زربانا فعل حرام چی ده بعض جوانان لر تصفیوت رای نفسی که ملوا بعض جوان لر تقسیمت با که شرع مقدس دول استمنا زده که من دستا ما سونستن که رای لقبه زریعه که ایران دسنا مختلف لذت حاصل بس رای منیوز دسنا خارج بتن دو چین دربانه فعل حرام چین ده حرام فعل چین گناه کبیره این پس دی فعل حرام پا اگر گاسو چیز بسه که مثلا باید پی دوران یعنی که کله پسینه یونگایتن ده پسینه یونگ سه که خوی گنچانی که تهم ستن گنچانی که فوقتن ده صورت پیانوک یری گنچان نجس چچسین یری پورا بوریانا نجس چچسین چه در بدن دو فعل حرامی ذریعه که ارادسنا ده پسینه یونگ سکنین دیانا توخلا مثلا ده نعوذ بالله که مثلا بسیک بومک فعل حرام چنکون مبتلا شد نعوذ بالله دی فعل حرام به مبتلا سوندسنا ده یون بینس یون مبتده پسینه ذریعه که که تمام بوری نجس چچسین چانا که لباس پون نجس چچسین چانا داره انتا واضح سون که فعل حرام فعل چی ذریعه که پسینه یون سیونچا نجسنا شرپشنا بیستر شرپا سوندسنا نجس چچسین و الا جنابت حالت انو یری گنچان باقی بستر چینجو باقین جب تک ہوئے کا نجشک فوق سمنه دی مسئله ینتی فرس واضح سون اگر دون نسبت لها ینتا چی مسئله پیش یونه انشاءالله اندس سوال بچه واتساپ بذاری که والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.